سلام و درود خدمت شما عزیزان دل. امیدوارم حالتون عالی باشه. من شادمهر هستم و امروز قرار با هم تحلیل اطلاع رو انجام بدیم. حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب اول تحلیل دیروز رو چک بکنیم. خب ما دیروز طلا رو توی تایم 15 دقیقه تحلیل کردیم و قرار بود که هر موقع این سقف شکسته شد ما یه بای بگیریم، ولی اون شرایطی که ما میخواستیم اتفاق نیفتاد. قرار بود که کندلی که این سقف رو میشکونه 50 تا 60% بادی اون کندل بالای این سقف یا بالای باکس ما قرار بگیره و این اتفاق نیفتاد و به همین دلیل بود که ما بای نگرفتیم و همطور که ملاحظه میکنید که یه ذره قیمت رفته بالا، باید همونو برگشتیم. میتونستیم این کار رو بکنیم که چون شکست ما معتبر نبوده منتظر یه تک کندل باشیم، کندل برگشتی باشیم، یه کندل برگشتی بزنه و ما میتونیم یه سل بگیریم. مثلا یه کندل برگشتی اینجا زده، استاپ بالای کندل، TP جایی که قیمت شروع کرده به سمت بالا حرکت کردن و از همینجا شروع کرده به سمت بالا. تارگتمون میشه همین جایی که قیمت شروع کرده به سمت بالا. میتونستیم این کار هم بکنیم. حالا برای امروز چی داریم؟ برای امروز ما یک روند صعودی داریم و این تحلیل برای امروز خواهد بود و ما انتظار داریم که قیمت از اینجا ریجکت بشه به سمت بالا، یعنی یه همچین حرکتی بزنه، آروم آروم یا شارپی بریزه، فرق نمیکنه. اینجا یه شکست فیک داشته باشیم و بعد به سمت بالا حرکت کنه قیمت. دقیقا مثل اینجا باید یه تک کندله یا کندل برگشتی منظورمه، یه کندل برگشتی اینجا دیده بشه و بعد از دیده شدن کندل برگشتی استاپ زیر کندل، بعد تارگت جایی که قیمت ازش شروع کرده به ریزش، یعنی همینجا. خب منطقه‌ای که برای بای در نظر گرفتم 2000 رو تقریبا محدوده بهینه در نظر بگیریم. خب این منطقه احتمالی خواهد بود، ولی هر مثلا کلا زیر این باکس ما کندل برگشتی دیده بشه قابل قبوله، ولی احتمالی اگر بخوام منطقه رو در نظر بگیریم برای بای، منطقه 2291 تا 2293 خواهد بود که بهینه تر از این میشه یه خط. هم یه خط بندازیم میشه اینجا. ولی همیشه محدوده بهتره برای تحلیل کردن. و این از تحلیل امروز. هر سوال و مشکلی داشتید توی کامنت ها برام بنویسید. امیدوارم استفاده کرده باشید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید. اگر کانال ما سابسکرایب نکردی حتما کانال ما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم فعال کن تا بتونی از جدیدترین ویدیو من با خبر بشی. تا ویدیو بعدی به خدا بسپارم. شب و روزگارتون خوش.